توی مسئله یک الکتروموتور هست که میتونه گشتاور 500 نیوتن متر رو برای ما ایجاد کنه و میگه این گشتاور 500 نیوتن متر توی شافت ABCD وارد میشه و توسط دو تا پولی، یکی 200 یکی 300 نیوتن متر ازش گشتاور گرفته میشه. اگر مدول برشی 27 گیگاپاسکال باشه، در قسمت الف گفته که زاویه پیچش بین عضوهای B و C رو پیدا بکنید و در قسمت ب گفته زاویه پیچش بین عضو B و D رو پیدا بکنید. خب برای قسمت الف، قسمت اول زاویه پیچش بین عضو B و C، خب این سر که یاتاقان یا تکیهگاه آ هست آزاد هست و این تیکه شاف اجازه دوران آزادانه رو داره. پس بین B و C گشتاور اگر یه برش بزنیم و سمت چپ رو نگاه بکنیم، توی میله BC گشتاور 200 نیوتن متر ایجاد میشه. خب پس من میام مینویسم فی B نسبت به C برابر با از رابطه TL به GJ برابر با فی استفاده میکنم. گشتاور توی قسمت BC 200 نیوتن متر هست. طولش رو 1.2 داریم، 1.2 تقسیم بر G مدول برشی که 27 گیگاپاسکال توی صورت سوال داده شده، تقسیم بر 1/2 پی ضرب در شعاع شافت. قطر شافت رو داره 44، پس شعاعش میشه 22 میلیمتر به توان 4، 10 به توان منهای 12 هم لازم داره برای که تبدیل بشه به متر. خب مقدار این رو اگر حساب کنیم میشه ممیز 0.24 که اگر به رادیان هست واحدش، اگر به درجه تبدیلش بکنیم میشه 1/385 درجه. برای قسمت بعدی خب من این زاویه پیچش رو دارم، الان زاویه پیچش CD رو پیدا میکنم، یعنی فی C رو نسبت به D میسنجم. خب توی قسمت CD اگر برش بزنیم میتونیم موتور رو فقط نگاه کنیم. موتور هم گشتاور 500 نیوتن متر داشته، پس توی این قسمت CD گشتاوری که وجود داره 500 نیوتن متر است. طول قسمت CD رو داریم 9 تقسیم بر مدول برشی 27 گیگاپاسکال ضرب در J 1/2 پی ضرب در شعاع رو داریم 48 میلیمتر قطرش هست، پس شعاعش میشه 24 میلیمتر. پس ضرب در 24 به توان 4 ضرب در 10 به توان منهای 12 برای اینکه تبدیل بشه به متر. خب این تیکه رو اگر حساب کنیم میشه ممیز 0.32 رادیان و خب به درجه اگر تبدیلش کنیم میشه 1/834 هزارم درجه. خب زاویه تغییر زاویه B نسبت به C رو به دست آوردیم، 1/385 که مربوط به قسمت A مسئله است. توی قسمت B مسئله گفته تغییر زاویه B رو نسبت به D میخوایم. خب ما قسمت BC رو داریم، قسمت CD رو هم داریم، با هم جمعش میکنیم. پس من مینویسم فی B نسبت به D میشود 1/385 به اضافه 1/834 هزارم. این مقدار میشه 3/219 هزارم درجه تغییر زاویه B نسبت به D.